تصور کنید توی شب آروم تو تاریکی کامل خوابیدید و یهویی توی صحنه مبهم و عجیب خودتون رو تو آغوش کسی پیدا می‌کنید که قانون، اخلاق، عرف، جامعه و ساختارهای وجدان ارتباط با اون رو جرم، گناه یا دست کم یه خط قرمز عبورناپذیر اعلام کردن. ضربان قلبتون روی 1000، یه ترکیب از لذت شدید و ترس فلج کننده همه وجودتون رو گرفته. شما در حال تجربه یکی از تابوترین، تکون دهنده ترین و در عین حال رایج ترین رویاهای بشر هستید. رویایی که به محض بیدار شدن پتو رو پس میزنید، نفس میزنید، یه نگاه به اطراف میندازید تا مطمئن شید کسی از افکار پنهان درون سرتون باخبر نشده و از شدت احساس گناه عمیق پیشونیتون عرق سرد میکنه. شما با کسی رابطه جنسی برقرار کردین که تو دنیای بیداری حتی فکر کردن به اون میتونه پایه‌های زندگی شغلی، عاطفی یا اجتماعی شما رو بلرزونه. یه همکار ارشد، شریک زندگی، یه دوست صمیمی، یه فامیل نزدیک یا حتی کسی با سن و یه جایگاهی که تمام اصول سنتی رو زیر پا میذاره. بلافاصله بعد از بیدار شدن هجوم افکار آزاردهنده شروع میشن. با خودت فکر میکنی من چه انسان پست و خطاکاری هستم؟ چطور همچین چیزی به ذهنم خطور کرد؟ آیا این نشونه اونه که من تو دنیای واقعی فاسد یا خیانتکار هستم؟ و سریع سراغ کتاب‌ها یا سایت‌های تعبیر خواب میرید. اما این تعبیرهای سطحی و عامیانه خواب یه توهین آشکار به عظمت روان انسانه. همونطور که تو قسمت‌های قبل بررسی کردیم، از نظر فروید، پدر علم روانکاوی، خواب‌ها هیچ وقت تصادفی نیستن. ابزار پیشگویی آینده هم نیستن، بلکه اونها امپراتوری بیچون و چرای ناخودآگاه شما هستند. رویای رابطه جنسی با کسی که نباید به هیچ وجه به این معنی نیست که شما تو دنیای واقعی الزاماً تشنه تصاحب جسمانی اون فرد خاص هستید. این رویای شاهکار بی‌نظیر از مکانیزم‌های دفاعی ذهن شماست. یه رمز عمیق و چند لایه که اگه بتونید زبون رمزگشایی اون رو یاد بگیرید، بزرگترین رازهای سرکوب شده درون خودتون رو کشف می‌کنید. این رویا فریاد بخش طرد شده، خاموش و گرسنه وجود شماست که راهی بجز استفاده از ممنوع‌ترین موضوع برای جلب توجه شما پیدا نکرده. تو این ویدیو با همدیگه این خواب ممنوعه رو بررسی میکنیم. برای درک این مکانیزم خیره کننده باید به قلب نظریه فروید سفر کنیم، جایی که اون بین محتوای آشکار و محتوای پنهان خواب دیوار میکشه. اون چیزی که شما تو خواب میبینید، یعنی همون تصویر واضح رابطه جنسی ممنوعه با اون فرد مشخص، در واقع محتوای آشکار یا همون روبنای خوابه. این تصویر تو نگاه اول خیلی تکون دهنده است، اما از نظر فروید این تنها یه نقاب، یه فریبکاری حرفه‌ای یا یه سناریوی ساختگیه که توسط سانسورچی ذهن شما یا همون من برتر طراحی شده تا خواب بهونه‌ای برای بیدار شدن فوری شما فراهم نکنه. پشت این نمایش فریبنده محتوای پنهان خواب قرار داره، یعنی تمایلات، نیازهای سرکوب شده، کمبودهای عاطفی یا گره‌های روانی سردرگمی که بیداری اجازه بروز رو به اونها نمیده. ذهن هوشیار شما تو طول روز با هزاران باید و نباید، قانون اخلاقی، فشارهای اجتماعی و کنترل‌های شدید احاطه شده. شما باید مؤدب باشید، باید وفادار بمونید، باید نقش یه فرد منطقی، آروم و کنترل شده رو بازی کنید. اما انرژی روانی شما که فروید اون رو لیبیدو یا نیروی حیاتی اسم گذاری کرده، پشت این سد جمع میشه و فشار میاره. وقتی شب میرسه و کنترل خودآگاه شل میشه، این انرژی یه راهی برای تخلیه پیدا میکنه و برای این کار قدرتمندترین و دراماتیک ترین ابزار ممکن رو انتخاب میکنه: قانون شکنی مطلق تو دنیای خواب.
تو این وسط مکانیزم فوق‌العاده پیچیده فشرده سازی وارد عمل میشه. ناخودآگاه شما هیچ وقت به صورت خطی فکر نمیکنه. وقتی شما تو خواب با فردی که نباید رابطه جنسی برقرار میکنید، اون فرد در واقع خود اون شخص حقیقی نیست، بلکه اون به یه نماد، یه مظهر یا یه برآیند تبدیل شده. ذهن شما ویژگی‌های چند نفر یا چند مفهوم مختلف رو برداشته و اونها رو توی یه قالب واحد ذوب کرده و چهره اون فرد ممنوعه رو روی اون گذاشته. یعنی اون شریک جنسی ممنوعه تو خواب ممکنه نماد قدرت، اقتدار، تایید طلبی شدید یا فرار از احساس حقارت درونی شما باشه. شاید شما تو زندگی واقعی احساس میکنید که صداتون شنیده نمیشه، قدرت تاثیرگذاری ندارید و همیشه تو حاشیه هستید. ناخودآگاه شما برای جبران این حس ناتوانی به سراغ فردی میره که نماد قدرت یا موفقیته و از طریق صمیمی‌ترین و نهایی‌ترین شکل تسخیر، یعنی رابطه جنسی، میخواد اون قدرت گم شده رو تصاحب کنه، به درون خودش وارد کنه و با اون یکی بشه. این رابطه جنسی تو خواب یه پیوند جسمی نیست، بلکه یه تلاش روانی شدید برای بلعیدن و تصاحب ویژگی‌های روانی اون فرده که شما تو زندگی بیداری از داشتن اونها محروم موندید. عامل کلیدی دیگه‌ای که فروید روی اون خیلی پافشاری میکنه مفهوم ارضای آرزو یا همون آرزومندیه. خوابها به تعبیر فروید نگهبانان خواب ما هستند و کار اصلی اونها برآوردن آرزوهاییه که تو بیداری سانسور میشن. این آرزوها الزاماً آرزوهای هوسبازانه یا شهوانی به معنای متعارف نیستند. گاهی اوقات ذهن انسان از فرط خستگی ناشی از زندگی روزمره، از مسئولیت پذیری فرار میکنه. رابطه جنسی تو خواب با کسی که نباید میتونه نماد عمیق‌ترین میل به رهایی از کنترل، سنت شکنی، شورش علیه نظم خسته کننده زندگی زناشویی، شغلی یا خانوادگی باشه. شما از بس در طول روز نقش آدم خوب، مطیع و وظیفه شناس رو بازی کردید که ناخودآگاهتون تشنه یه عصیان بزرگه. انتخاب اون فرد ممنوعه به این خاطر انجام شده که تابوی اون به اندازه‌ای سنگینه که میتونه دیوار قطور مهار کننده های درونی شما رو بشکنه و به شما حس آزادی مطلق حاصل از قانون شکنی رو هدیه بده. تو اون لحظه رویایی شما به تمام هنجارهای خسته کننده دهنکجی میکنید و این دقیقاً همون ارضای آرزوی پنهانیه که ذهن تشنه شما به اون نیاز داشته. برای اینکه عمیق‌تر بفهمیم این ریشه ها از کجا آب میخورن، باید به دنیای کودکی و خاطرات سرکوب شده دوران رشد سر بزنیم. فروید به ما یاد داد که ساختار روانی بزرگسالا ادامه مستقیم و تحول یافته دنیای عاطفی دوران کودکی ماست. تمام روابط قدرت، وابستگی‌های عاطفی، نیاز به تایید والدین و کشمکش‌های ناخودآگاه اولیه ما با چهره‌های قدرت تو دوران کودکیمون، یعنی پدر، مادر یا مراقبای اصلیمون، هیچ وقت از بین نمیرن، بلکه تو لایه‌های زیرین روان رسوب میکنن و تو بزرگسالی نقاب‌های جدیدی به چهره میزنن. رویای رابطه جنسی با کسی که نباید خیلی وقتها بازتولید همون دراماهای اولیه کودکیه. کسی که تو خواب به عنوان معشوقه ممنوعه ظاهر میشه در واقع بازآفرینی ناخودآگاه تصویر یکی از والدین یا افراد مسلط دوران کودکیه که کودک در عین وابستگی شدید عاطفی به شدت از اون میترسیده یا احساس میکرده دسترسی به تایید کامل اون فرد ممنوع و غیر ممکنه. این کشمکش قدیمی بین میل به نزدیکی و ترس از تنبیه یا طرد شدن حالا تو قالب یه رابطه جنسی ممنوعه تو دوران بزرگسالی بازسازی میشه تا روان یه فرصتی برای حل و فصل مسائل حل نشده کودکی پیدا کنه. هرچند که تو این بازسازی زبان رمزگذاری شده ناخودآگاه بازم ما رو به وحشت میندازه.
بیایید این تئوری های پیچیده رو از کتاب های روانکاوی بیرون بیاریم و تو قالب یه داستان واقعی و ملموس از زندگی روزمره پیاده کنیم. یه مرد 35 ساله به اسم سهراب رو تصور کنید که مهندس نرم افزار، متعهد به زندگی مشترک، یه فرد خیلی آروم، موقر و مورد احترام تو محیط کاره. سهراب یه زندگی آروم داره، یه همسر مهربون داره و تو ظاهر هیچ نشونه ای از بحران یا انحراف تو زندگیش دیده نمیشه. اما اون یه مدته که شبها به شدت بدخواب شده. اون مرتب یه رویای تکرار شونده میبینه. تو خواب خودش رو تو دفتر کارش پیدا میکنه، در حالی که درهای اتاق قفله و اون با مدیر ارشد شرکت که یه زن خیلی جدی، قدرتمند و مسن‌تر از اونه و دارای یه جایگاه کاملا دست نیافتنیه، رابطه جنسی برقرار میکنه. سهراب هر بار با عرق سرد و یه احساس گناه شدید از خواب بیدار میشه. اون تو طول روز از نگاه کردن به چشمهای اون مدیر زن تو محیط کار شرمنده است. احساس میکنه که یه جنایتکار واقعیه و مدام با خودش کلنجار میره که چرا همچین میل کثیفی تو درون اون وجود داره. اون تا مرز استفاده دادن از شغلش هم پیش میره، چون فکر میکنه این رویا اثبات میکنه که اون یه مرد بیوفا، فاسد و غیر قابل اعتماده. سهراب بالاخره تصمیم میگیره به یه روانکاو مراجعه کنه. تو جلسات اولیه وقتی سهراب با شرم و لکنت داستان رویای خودش رو تعریف میکنه، روانکاو با آرامش لبخند میزنه و به اون میگه به جای فرار از این رویا و احساس گناه بیمورد، بیا با هم به درون اون با دقت نگاه کنیم. روانکاو از سهراب میخواد زندگی بیداریش رو کالبد شکافی کنه. مشخص میشه که سهراب تو محیط کار ماهاست که زیر فشار شدید پروژه ها قرار داره، اما ایده های خلاقانش توسط همین مدیر ارشد مدام نادیده گرفته میشه یا به نام دیگران تموم میشن. سهراب تو دنیای بیداری مردیه که یاد گرفته خشم خودش رو قورت بده، اعتراض نکنه، لبخند بزنه و بله قربان بگه تا مبادا موقعیت شغلیش به خطر بیفته. اون مقابل قدرت مدیر ارشد کاملا تسلیم، منفعل و کودکانه رفتار میکنه. اینجا دقیقاً نقطه عطف کلیدیه که معنای رویا آشکار میشه. روانکاو برای سهراب پرده از این حقیقت برمیداره که رویای اون اصلا ربطی به تمایلات جنسی واقعی نسبت به اون زن نداره. اون مدیر ارشد تو ناخودآگاه سهراب تجسم مطلق قدرت، اقتدار و تایید نهاییه. سهراب در طول روز از شدت خشم و ناتوانی در برابر این قدرت خورد میشه، اما مکانیزم دفاعی ذهن اون اجازه نمیده که تو بیداری به مدیرش پرخاش کنه. از سمت دیگه بخش سرکوب شده وجود سهراب تشنه تسخیر این قدرته تا اون رو مال خودش کنه و اثبات کنه که دست کم تو قلبت خودش شکست خورده و ضعیف نیست. رابطه جنسی تو این رویا بالاترین و دراماتیکترین ابزار ناخودآگاه برای غلبه به این عدم تقارن قدرته. سهراب تو خواب مدیر ارشدش رو تسخیر میکنه تا به خودش بگه من بازنده تو نیستم، من تونستم تو رو به تسخیر در بیارم و قدرتی که من رو تحقیر میکرده رو تصاحب کنم. علاوه بر این کاوش عمیق‌تر تو زندگی کودکی سهراب نشون میده که اون یه پدر خیلی سلطه‌جو، کم حرف و سرد داشته که سهراب هیچ وقت نتونسته تایید اون رو بگیره. اون تمام عمرش تلاش کرده پسر خوبی باشه تا شاید پدرش بهش افتخار کنه. مدیر ارشد زن تو شرکت یه نسخه فرافکنی شده همون پدر اقتدارگرا تو دنیای بزرگسالیه. رویای سهراب یه تلاش ناخودآگاه برای حل و فصل این زخم قدیمی کودکی هم هست. یه تلاش برای به دست آوردن تایید و تسخیر اون قدرت بزرگ و ترسناک کودکی. وقتی سهراب این لایه‌های عمیق روانی رو درک میکنه و متوجه میشه که این رویا نه یه گناه اخلاقی بلکه یه فریاد درمانی از سمت ناخودآگاهش برای التیام زخم‌های بیداری و ابراز یه خشم فروخورده بوده،
بار سنگین احساس گناه از روی شونه‌هاش برداشته میشه. اون به جای شرمساری متوجه میشه که کجای زندگیش نیاز به تغییر داره. اون یاد میگیره تو دنیای بیداری مرزهای حرفه‌ای خودش رو محکم‌تر کنه، حرفش رو بزنه، از حقوق خودش دفاع کنه و خشم و توانمندی خودش رو به جای سرکوب کردن تو خواب، تو بیداری به یه شکل سازنده استفاده کنه. به محض اینکه سهراب این تغییرات رو تو دنیای واقعی آغاز کرد و یاد گرفت چطور قدرتمندانه بایسته، اون رویای تکرار شونده و آزاردهنده برای همیشه ناپدید شد. این تجربه نشون میده که چرا تحلیل خود خواب یه سفر تحول آفرینه. اگه شما هم درگیر همچین رویایی شدید، الان وقت اونه که به جای احساس گناه شجاعت به خرج بدید و به داخل آینه ناخودآگاه خودتون نگاه کنید. برای شروع این خودکاوی عمیق باید یه مجموعه از پرسش‌های رک و روراست رو از خودتون بپرسید. اولین سوالی که باید از خودتون بپرسید اینه که اون فردی که تو رویای شما حضور داشته تو دنیای واقعی نماد چه چیزیه؟ آیا اون نماد قدرته، نماد آزادیه، نماد شورشه، نماد توجه و ستایشیه که سالها ازش محروم بودی؟ یا نماد یه چیزی گم شده تو درون خود شماست که مدت هاست اون رو خفه کردید؟ به ویژگی های مشخص اون شخص فکر کنید، نه به ظاهر جسمانیش، بلکه به جایگاه، قدرت، رفتار یا نقشی که تو زندگی شما یا جامعه بازی میکنه. ناخودآگاه شما همیشه کوتاه‌ترین و قدرتمندترین مسیر رو برای انتقال پیام انتخاب میکنه و چه چیزی قدرتمندتر از استفاده از چهره‌ای که تابو بودن اون تمام توجه هوشیار شما رو تو لحظه بیدار شدن قفل میکنه. دومین سوال اساسی که باید از خودتون بپرسید اینه که تو کدوم بخش از زندگی بیداریتون احساس خفقان، کمبود، ناتوانی یا سرکوب میکنید؟ آیا تو رابطه عاطفی فعلیتون احساس میکنید اشتیاق، هیجان یا درک متقابل مرده و شما صرفاً در حال تکرار یه روال مکانیکی هستید؟ آیا تو محیط کار یا خانواده‌تون ناچارید نقش فردی رو بازی کنید که فرسنگ‌ها با خود واقعیتون فاصله داره؟ ناخودآگاه شما تو خواب بساط آزادی رو پهن میکنه، چون تو بیداری ناچار زنجیر بپا کنه. رویای رابطه جنسی ممنوعه اغلب سوپاپ اطمینان روانی افرادیه که بیش از حد مسئولیت پذیر، بیش از حد کنترل شده و بیش از حد نگران قضاوت بقیه هستند. وقتی شما تمام هیجانات، خشمها، تمایلات و جنبه‌های سرکش وجود خودتون رو در طول روز سرکوب میکنید و به زیر فرش میرونید، این انرژی متراکم تو تاریکی شب بیدار میشه و با نقابی ظاهر میشه که هیچ کس انتظارش رو نداره. سومین پرسش کلیدی اینه که چه ارتباطی بین این رویا و الگوهای عاطفی دوران کودکی شما وجود داره؟ آیا به دنبال تایید، عشق یا توجهی هستید که تو سالهای اولیه زندگی از چهره‌های مهم زندگیتون گدایی می‌کردید اما به دست نیاوردید؟ خیلی وقتا انتخاب‌های ما تو روابط بزرگسالی و حتی سناریوهای رویاهامون بازنویسی نمایشنامه‌های کهنه‌ای هستن که تو کودکی نوشته شدن. ما ناخودآگاه به سمت افرادی کشیده میشیم یا تو رویاهامون با کسایی رابطه برقرار میکنیم که دینامیک روانی اونها یه شباهت عجیب به همون گره‌های بازنشده دوران کودکی داره. شناخت این الگوها قدرتمندترین ابزاریه که میتونید برای آزادی از تکرار چرخه‌های مخرب به دست بیارید. فروید به ما یاد داد که انسان یه موجود دوپاره است. بین اون چیزی که میخواد باشه و اون چیزی که تو اعماق ناخودآگاهش فریاد میزنه فاصله زیادی وجود داره. رویای رابطه جنسی با کسی که نباید اثبات تاریکی یا فساد درون شما نیست. برعکس این رویا یه نامه سرگشاده و رمزگذاری شده از سمت خردمندترین بخش وجود شماست که تلاش میکنه توجه شما رو به نیازهای نادیده گرفته شده، زخمهای التیام نیافته و قدرتهای سرکوب شده‌تون جلب کنه.
وقتی به جای ترس و عذاب و وجدان با یه نگاه تحلیلی، کنجکاو و پذیرا به سمت این رویاها برید، متوجه میشید که ناخودآگاه شما دشمن شما نیست، بلکه وفادارترین و عمیق‌ترین همراه شماست که حتی تو خواب هم دست از تلاش برای خودشناسی و رهایی شما بر نمی‌داره. اگه شما هم تجربه ای از دیدن همچین رویاهای مرموز و تکون دهنده‌ای داشتید، داستان خودتون رو تو کامنت ها بنویسید و همینطور مثل همیشه خوابهای تکراری و عجیب خودتون رو بنویسید تا تو قسمت های بعدی با هم تحلیلشون کنیم تا ابعاد تازه تری از این هزار توی شگفت‌انگیز روان انسان رو با هم واکاوی کنیم. موفق باشید.